سلام علیکم. به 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 به. چی میگی؟ اونجا سوره تکبیر. راست میگی؟ میتونی؟ شعر میخواد از من. فاطمه تصمیم. برو اب نداره، برو تشویقش کنیم. برو بابا، برو قربونت برم. چه برو بالا. حجاب خوشگلی، چه حجاب قشنگی. باری کن از کنار میکروفون بهش بده. علی ای کار قربونش برم. ببین تصنیم، خیلی از اعتماد به نفست خوشم اومد. ماشاءالله، تشویقش کنیم. به ما نگاه کن. اینجا نه اونجا رو نگاه نکن. اینجا سلام عرض می کنم خدمت همه شما. من فاطمه تصمیم عهدی هستم. 5 سالم هستش. از رشت میخوام چند از تا کجا؟ دعا کنم. از کجا؟ رشت. بخون الهی میخوام قربونت. چند تا دعا کنم. لطفاً دستاتون رو ببرید بالا. میخوام چند تا دعا کنم. ولی نمیشه، گفتی میخوام برم سوره تکویر رو بخونم. نه اول میخوام اول دعا میکنم. خب باشه. خدایا فرج آقا امام زمان رو برسان. الهی آمین. خدایا در ظهورش تعجیل بفرما. الهی آمین. خدایا قلب آقا امام زمان رو از ما راضی و خوشنود بگردان. الهی آمین. خدایا چشمای ما را به دیدارش منوم بگردان. الهی آمین. خدایا هر کسی غمگینه ناراحته به دلش صفا بده. الهی آمین. عزیزم خدایا تن سالم لب خندون به بچه ها بده. الهی آمین. به خودمون خدایا لحظه ما رو از اهل بیت جدا نفرما. باریکالله. واسه سلامتی خودتون و سلامتی امام زمانمون و رهبر عزیزمون صلوات. اللهم صل علی تسنیم. بخون دخترم بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. نعم تشویقش کنیم. همه چی یا سلام سله. نعم تصنیم چند تا سوره حفظی؟ 16. اونا رو کی یادت داده؟ چند سالشه؟ 5 سال گفت. بابام. بابا حافظ قرآنه؟ بله. حافظ کل قرآن؟ بله. چند تا خواهر برادرین؟ خواهر ندارم، 2 تا داداش دارم. داداشا هم حافظ قرآنن؟ نه. چقدر حفظن؟ داداش کوچیکم 5 جز حفظه. داداش بزرگم 24 جز. 24 روز. پدر رو تشویق کنین، مادر رو تشویق کنین. صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله
على محمد وعلى آل محمد. آخش یه هدیه کوچیک. چی خنده قشنگ. ماشاءالله. منم بیام. بله بفرمایین. حسنه این رو تشویق کنین. آقا بیا بالا. این یه انگشتر البته زنونه است ولی میشه کوچیکش کرد که سنگش سنگ قبر حضرت ابوالفضل العباس که بیشتر از 70 سال روی قبر شریف بوده. اینا مال شما. بله. اینا مال عزیزمون آقای محمد دکتر طاها. انشاءالله. بله، محمد طاهای انشاءالله. عزیز. ما شاء الله يا دكتور. ايوه انشاءالله.